اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله دروس درباره حجاب بود و مختلف داستانها را و دلایل را درباره حجاب در خدمت شما بیان می‌کنم. زنی که حجاب نداره و مخصوصا زنایی که زناکار هستند، امروز می‌خوایم یک داستانی بسیار سبق آموز در زمان امام صادق علیه السلام که رونما شد او را می‌خوایم خدمت شما بیان کنم تا یک زمینه شونه که خواهرها و اونایی که خدا نخواسته در زنا مبتلا هست اونها از این چیز خود رو بچاو کنه. مو اعتقاد داره زنی من که زمین و آسمان در بسیار جاها که است اینها را انسان دمنی روایت و غنمگینا از خود احساس داره. البته احساس زمین که احساس انسان ها فرق منه و من قرآن هم میخوانی که یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. و چیزی که در روی زمین و آسمان ها قرار داره اونها تسبیح پروردگار عالم مونه که خودش گویای ازی مطلبه که اینها یک قسم احساس داره. داستان در زمان امام جعفر صادق علیه السلام از این طریق است که یک جنازه‌ای که وارد قبر منشره او زمین که است قبول نمونه پرتو مونه. برحال مو در روایت منی اگر یک مؤمنه یا یک مؤمنی که من قبر مور اگر او مؤمنه بود زمین چرا استقبال شي مونه و او را قبول مونه، اگر نبود او را بیرون که است میندازه. لذا در زمان امام صادق علیه السلام یک زنی که زناکار بود هی من قبر میندازه شیره و قبر بیرون پرتو مونه. چند جای قبر میکنه و قبر بیرون پرتو مونه. اینا پریشان میشه و ما خدمت امام جعفر صادق علیه السلام امام اشی سوال مونه که مادر شما چی کار میکرد از اولادش؟ میگفت مادر از مو زناکار بود نعوذ بالله. لذا مرده هر زمینی که هر قبری که موری ای زمین شیر دوباره پرتو مونه. خب بزول بچه آرام نیست نمیتونه که زمین امیتر مرده را نمیت در روی سڑک بیله یا در کو سارا پرتو کنه، توهینی مرده میشه. لذا زول با امام صادق علیه السلام میگه که تربت امام حسین علیه السلام را کدی ازی بیلین تا ای زمین که قبول کنه شیره تربت میله و زمین قبول مونه و ایره دفن مونه و خاک ما که میندازه. مو باید توجه کنیم زنی من اگر امروز زنها و افرادهای مرد اگر در زنا مبتلا میشه و در منی روایات هم است زنای زناکار کدی سینی خو آویزان میشه و تا مو مردی که کدی زن زنا کده و هر غلاظتی که زن مونه ی از اونجی که است مخرشره. اگر در این دنیا بعض اوقات مو میگن عذابها کم شده نشو داده نمیشه، یک طریقه دیگه عذابها خداوند متعال نشو میده، لیکن مو دقت کنی که عذاب قبر و عذاب عالم برزخ و عذاب عالم قیامت منتظر زنهای زناکار و مردای زناکار است. پروردگار عالم مو شمور توفیق بده که مو معاشره خو با حیا کنی، معاشره خو با عفت کنی و او زنهایی که در زناکاری مونن مبتلا هستند در زنا اونها را ما واقعا پیغام میدم که توبه کنن، زود توبه کنن. مردها و بچه‌ای که در زی گناه مبتلا هستند زود توبه کنن تا از عذاب‌هایی که منتظری از نخود خود محفوظ بیله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.